خب ببینید برای بافت آخرین خونه که میشه خونه ششم نگاه کنید 1 2 3 4 5. خب باید چون میخوایم دو سر نخمون تغییر جهت بده از این حالت در بیاد، خب داخل این سر نخ یعنی نخ سمت چپ 3 تا مهره میندازید. پس من الان اینجا داخل نخ سمت چپ 3 تا مهره میندازم. به این صورت ببینید داخل نخ سمت چپ 3 تا مهره میندازیم و سومین مهره رو به صورت گرهی میبافیم. اینطوری همین سر نخی که از داخل مهره رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره تا یه دونه حلقه درست شه. بعد از اینکه یه دونه حلقه درست شد، نخ سمت راست این یکی سر نخ رو باید بیاری رد کنید اینطوری و بعد باید دو سر نخ رو بکشید. خب ببینید دو سر نخ ما به این صورت تغییر جهت داد. خب چون مهره رو به صورت گرهی بافتیم، یه دونه گره اینجا ایجاد میشه که باید بره داخل مهره. گره پایینه، پس نخ بالا رو میکشم تا این گرهی که پایین هست بره داخل مهره. ببینید خب حتما باید گره بره داخل مهره. وقتی که گره رو بردین داخل مهره، اینطوری دو سر نخ رو میکشین تا گره و بافت خونه چهارتایی محکم بشه. به این صورت نباید گره بیاد بیرون. بعد از اینکه ششمی خونه رو بافتیم، ببینید 1 2 3 4 5 6. خب ششمی خونه رو بافتیم، دو سر نخمون اینطوری میشه. یه سر نخ میاد بالا و یه سر نخ میاد پایین. به این صورت. حالا باید ببینید این خونه سه تایی، ببینید باید این خونه رو ببافیم. خب باید چی کار کنیم؟ ببینید گفتیم یه سر نخ داریم به سمت پایین، یه سر نخ داریم به سمت بالا. داخل این سر نخی که به سمت بالاست 2 تا مهره میندازیم. ببینید یه دونه مهره داخل نخمون داریم، پس 2 تا مهره داخل نخ بالا میندازیم تا اینجا بشه یه دونه خونه سه تایی بافت. پس داخل نخ بالا 2 تا مهره بندازید. خب ببینید به این صورت. بعد از اینکه داخل نخ بالا 2 تا مهره انداختیم، باید مهره دوم رو برداریم و به صورت گرهی ببافیم. خب اینطوری همین سر نخی که از داخل مهره رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره تا یه دونه حلقه درست شه. بعد از اینکه یه دونه حلقه درست کردیم، باید نخ پایین رو بیارین از داخل حلقه رد کنید به این صورت و بعدش که باید دو سر نخ رو بکشید. خب ببینید وقتی که دو سر نخ رو میکشیم، چون مهره رو به صورت گرهی بافتیم، یه دونه گره اینجا ایجاد میشه که باید بره داخل مهره. پس این سر نخ رو میکشم تا این گرهی که اینجاست بره داخل مهره. وقتی هم که گره رفت داخل مهره، باید دو سر نخ رو بکشیم تا گره محکم بشه. دقت کنید که گره رفته باشه داخل مهره. خب بعد از بافت این خونه سه تایی که اینجاست، نگاه کنید باید از این خونه های چهار تایی ببافیم. خب بعد از این خونه سه تایی باید این خونه چهار تایی که اینجاست ببافیم. خب باید چیکار کنیم؟ ببینید خب دو سر نخ ما به این صورت در اومده. یه سر نخ اومده به سمت راست، یه سر نخ اومده به سمت چپ. نخی که به سمت چپه
باید از این یه دونه مهره پایینیش رد بشه. پس نخ سمت چپ رو بیارید از این یه دونه مهره پایینیش رد کنید. خب بعد از اینکه نخ پایین رو از این یه دونه مهره کناریش رد کردین، داخل این یکی سر نخ که به سمت راسته 2 تا مهره بندازید. پس داخل این سر نخ من الان 2 تا مهره میندازم. داخل نخ سمت راست 2 تا مهره بندازید. خب ببینید اینطوری میشه. بعدش مهره دوم رو بردارین و به صورت گرهی ببافید. اینطوری باید ببینید همین سر نخی که از داخل مهره رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره. اینطوری یه دونه حلقه درست میشه. از داخل این حلقه باید این یکی سر نخ رد بشه. خب ببینید اینطوری میشه. بعدش باید 2 سر نخ رو بکشید. خب ببینید وقتی که 2 سر نخ رو میکشید ببینید یه دونه گره اینجا ایجاد شده که به سمت چپه. پس نخ سمت راست رو میکشین تا این گره بره داخل مهره. خب ببینید حتما باید گره بره داخل مهره. بعدش هم باید 2 سر نخ رو بکشین تا گره محکم بشه. دقت کنید که وقتی که دارین 2 سر نخ رو میکشین گره از مهره بیرون نزنه. خب ببینید الان ما اینجا این خونه 4 تایی که اینجا بود رو بافتیم. حالا باید این خونه 4 تایی که اینجا هست رو ببافیم. خب ببینید دومین خونه 4 تایی که برای این سمته، این خونه 4 تایی رو ببافیم. خب پس چی کار میکنیم؟ ببینید دوباره یه سر نخ داریم به سمت راست، یه سر نخ داریم به سمت چپ. برای بافت خونه 4 تایی باید داخل نخ سمت راست یه دونه مهره بندازید و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازید. پس من الان اینجا داخل نخ سمت راست یه دونه مهره میندازم و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره میندازم. خب ببینید به این صورت بعد از اینکه داخل نخ سمت راست یه دونه مهره انداختید و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره انداختین، باید دومین مهره رو بردارین و به صورت گرهی ببافید. پس دومین مهره از نخ سمت چپ رو بردارین و به صورت گرهی ببافید. اینطوری مهره دوم رو که برداشتیم باید همین سر نخی که از داخل مهره رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره تا یه دونه حلقه درست شه. از داخل این حلقه باید این یکی سر نخ رد بشه. به این صورت بعدش باید 2 سر نخ رو بکشید. خب ببینید وقتی که 2 سر نخ رو کشیدین یه دونه گره اینجا ایجاد میشه. گره سمت
راست هستش، پس باید بره داخل مهره و برای اینکه بره داخل مهره نخ سمت چپ رو میکشیم تا گره بره داخل مهره. وقتی که گره رفت داخل مهره 2 سر نخ رو میکشیم تا گره محکم بشه. دقت کنی که گره از مهره بیرون نزنه. به این صورت باید حتما گره بره داخل مهره. خب ببینید تا الان ما 2 تا خونه 4 تایی واسه این سمت بافتیم. اینطوری ببینید 2 تا از این خونه های 4 تایی باید 1 2 3 تای دیگه هم واسه اینجا ببافیم. 2 تا بافتیم، 3 تای دیگه رو هم میبافیم. خب ببینید برای بافت خونه 4 تایی بعدی باید چیکار کنیم؟ به همین صورتی که این خونه رو بافتیم 3 تا خونه بعدی رو هم میبافیم. نگاه کنید یه سر نخ داریم به سمت راست و یه سر نخ داریم به سمت چپ. اینجا داخل نخ سمت راست یه دونه مهره بندازید و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازید. خب ببینید به این صورت داخل نخ سمت راست یه دونه مهره بندازید و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازید. بعدش مهره دوم از نخ سمت چپ رو باید بردارین و به صورت گرهی ببافین. پس مهره دوم از نخ سمت چپ رو بردارین، اینطوری همین سر نخی رو که از این مهره دوم رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره تا یه دونه حلقه درست شه. از داخل این حلقه باید این یکی سر نخ رد بشه. به این صورت این یکی سر نخ رو رد کنید و بعد 2 سر نخ رو بکشید. خب ببینید وقتی که 2 سر نخ رو بکشی یه دونه گره ایجاد میشه که باید بره داخل مهره. گره سمت راست هستش، پس من نخ سمت چپ رو میکشم تا این گره بره داخل مهره. حتما باید گره بره داخل مهره. وقتی که گره رفت داخل مهره 2 سر نخ رو میکشیم تا گره محکم بشه. فقط دقت کنید که گره از مهره بیرون نزنه. حالا باید 4مین خونه رو ببافیم. 4مین خونه 4 تایی نگاه کنید. گفتیم واسه اینجا 5 تا از این خونه های 4 تایی میبافیم. نگاه کنید 1 2 3 4 5. 3 تا بافتیم باید 2 تای دیگر رو هم ببافیم. خب نگاه کنید دوباره یه سر نخ داریم به سمت راست، یه سر نخ داریم به سمت چپ. خب برای بافت خونه 4 تا باید چیکار کنیم؟ باید داخل نخ سمت راست یه دونه مهره بندازیم و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره میندازیم. پس من الان اینجا داخل نخ سمت راست یه دونه مهره میندازم و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره میندازم. پس داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازید و داخل نخ سمت راست یه دونه مهره بندازید. به این صورت داخل نخ سمت راست یه دونه و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازید. بعدش باید چیکار کنیم؟ باید مهره دوم از نخ سمت چپ رو بردارین و به صورت گرهی ببافید. اینطوری نخ رو برمیگردونید داخل مهره، یه دونه حلقه درست میشه. از داخل این حلقه باید این یکی سر نخ رد بشه. به این صورت بعدش باید 2 سر نخ رو بکشید.
وقتی که دو سر نخ رو کشیدین، چون مهره رو به صورت گرهی بافتین، یه دونه گره اینجا سمت راست ایجاد میشه که باید بره داخل مهره. پس نخ سمت چپ رو میکشم تا گره بره داخل مهره. گره وقتی رفت داخل مهره، دو سر نخ رو میکشم تا گره محکم بشه. فقط دقت کنید که وقتی دارین دو سر نخ رو میکشین، گره از مهره بیرون نزنه. خب الان اینجا آخرین خونه چهارتایی رو برای این سمت میبافیم. خب ببینید، خب باید چیکار کنیم؟ باید داخل نخ سمت راست دوباره یه دونه مهره بندازیم و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره بندازیم. پس من الان اینجا داخل نخ سمت راست یه دونه مهره میندازم و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره میندازم. خب ببینید، به این صورت بعد از اینکه داخل نخ سمت راست یه دونه مهره انداختین و داخل نخ سمت چپ 2 تا مهره انداختین، باید دومین مهره از نخ سمت چپ رو بردارین و به صورت گرهی ببافین. اینطوری مهره دوم رو بر می دارید. همین سر نخی که از داخل مهره رد شده باید دوباره برگرده داخل مهره تا یه دونه حلقه درست شه. از داخل این حلقه باید این یکی سر نخ رد بشه، یعنی نخ سمت راست. بعدش هم که باید دو سر نخ رو بکشید. خب ببینید، وقتی که دو سر نخ رو بکشین، چون مهره رو به صورت گرهی بافتین، یه دونه گره اینجا سمت راست ایجاد میشه که باید بره داخل مهره. پس نخ سمت چپ رو من میکشم تا گره بره داخل مهره. دقت کنی که گره حتما رفته باشه داخل مهره. وقتی که گره رفت داخل مهره، این دوتا سر نخ رو میکشین تا گره محکم بشه. ببینید اینطوری میشه. حالا باید این یکی قسمت حرف ان رو ببافیم.